Atenção, próximo ação, como guardar seu risco. سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حال تک تکتون خوب باشه. به چنل من آوا تراول خوش اومدید. امروز اومدم با یه ویدیوی جذاب دیگه از تجریش دوست داشتنی و پر از حس و حال خوب. بریم ببینیم تو این روزهای گرم تابستونی توی تجریش چه خبره، حس و حال مردم به چه شکله و ابتدا میریم به بازار دوست داشتنی تجریش، بعد هم پاساژ قائم و مجتمع تجاری ارگ رو بهتون نشون میدم. با من همراه باشید در ادامه ویدیو و امیدوارم که لذت ببرید.
اگر هم این ویدیو رو دوست داشتید ممنون میشم ما رو لایک کنید. مجلسی تفری اسپورت مانع 300 مدل طرح خیلی از این مدل ها خورده. بفرمایید. سلامتی خودتون و بچه‌هاتون خود بدنتون یه چیزی دیگه ما کمک میکنیم. خدا می‌دونم واجبی که داریم ما داره
1 میلیارد تومان